ز تدبیر پیری کهن برمگرد، که کار آزموده بود سال خورد. سعدی شیرازی. مار را هرچند بیشتر پروری، چون یکی خشم آورد کیفر بری. سفله طبع مار دارد به خلاف، جهد کن تا روی سلفه ننگری. ابو عبدالله رودکی. مکن خویشتن سهمگین چاپلوس، که بسته بود چاپلوس از افسوس. ابو شکوری بلخی. دری باز باشد دل سفله مرد، تو با سفلگان تا توانی مگرد. ابوالقاسم فردوسی. ز دشمن بدتر آن کس را همی بین، که در بعد مرد تو را کرده است تلقین. ناصری خسرو. هیچ دانی از چی باشد قیمت آزاد مرد، بر سر خوان لییمان دست کوته کردن است. عبدالمجید سنایی. طلب صحبتی خسان نکنی، تکیه بر عهد ناکسان نکنی. عبدالمجید سنایی. بپرهیز ای برادر از لییمان، بنا کن خانه در کوی کریمان. ناصری خسرو. سگ صلح کند به استخوان، ناکس نکند وفا به جان. نظامی گنجوی.